حجاب پاشنه آشیل رژیم، گفتگوی ما با پوران ناظمی، مرجان افتخاری، شورا مکارمی را میشنوید. سلام دارم به هر سه شما عزیزان و ممنون از اینکه این فرصت رو دادید که امروز با هم باشیم. بحث امروزمون رو راجع به حجاب و اینکه به هر حال این مسئله آیا پاشنه آشیل رژیم هست و عملا جنبش زنان در این رابطه به کجا رسیده رو با نمونه ای از اینکه روز شنبه چه اتفاقی افتاد آغاز کنیم. شنبه 12 آبان ماه در پی خشونت، در برخورد خشونت آمیز نیروهای حراست دانشکده علوم و تحقیقات دانشگاه آزاد اسلامی در تهران، خانمی لباس خودش رو در اعتراض بیرون آورد و شروع به قدم زدن در اون محوطه کرد. خانمی که به نام آهو دریایی معروف شد که بعد هم با ضرب و شد و با یک برخورد خشن از محیط بیرون رانده شد. واکنش‌های زیادی رو ما در این رابطه شنیدیم، از چه از طرف دولت، دانشگاه و جامعه. خانم ناظمی، اجازه بدید با شما شروع بکنیم. این رو چگونه می‌بینید؟ دوست داشتم هر سه شما نظری بدید راجع به این نوع برخورد که ببینیم حداقل شما رو تایید می‌کنید، رد می‌کنید، بده، قبیح، خوبه، قشنگه، و بعد بتونیم ادامه برنامه رو داشته باشیم. خانم ناظمی بفرمایید. بله، درود می‌فرستم خدمت شما، مهمونای عزیز برنامه و همه هم‌میهنان عزیزی که هر جایی صدای من رو می‌شنوند. گرامی می‌داریم یاد جان باختگان آبان 98 و 1401 رو. در مورد اینی که آیا حجاب واقعاً پاشنه آشیل حکومت هست، یعنی مرکزی هست که اگر آسیب ببینه باعث افتادن این حکومت میشه یا لااقل یک ضربه کاری بهش میزنه، ما معتقد هستیم هست. به دلیل اینکه نیمی از جمعیت هر جایی رو زنان تشکیل میدن. مسئله داشتن حجاب یا داشتن نداشتن نیست. شما میبینید یه خانمی مثل خانم فاطمه سپهری محجبه هست، اما میاد بنیاد استبداد مذهبی رو، تبعیض علیه زنان را هدف قرار میده و به کابوس جمهوری اسلامی تبدیل میشه. پوشش اختیاری، در واقع اختیار داشتن و حقوق برابر هست که ما خواهانش هستیم. حجاب هم یکی از همون موارد است. ما وقتی اختیار این رو داشته باشیم که در نوع پوششمون انتخاب بکنیم، قطعا اختیارات دیگر هم به دست میاریم. یعنی دقیقا جمهوری اسلامی همین است، همین مسئله میترسه. وقتی که شما اختیار داشته باشین، یعنی کسی به عنوان ناموس به شما نگاه نمی کنه، کسی صاحب اختیار شما نیست و این مهمه. شما این اجازه رو داری آنطوری که میخوای در جامعه حضور پیدا بکنی. اگر یک زمانی روسریت بالا رفت، خواستی در جامعه حضور پیدا بکنی، کسی نیست مانع بشه. این تبعیضاتی که وجود داره به نظر من پاشنه آشیل حکومت هست و ما راهی نداریم. وقتی که میبینید قدرتی این رو هنوز آنچنان به دست نیاوردیم در مقابل یک حکومت سرکوبگر با تمام ابزار در یک جنگ خیابانی، ما سنگر به سنگر داریم فتح میکنیم و جلو میریم. پس در واقع این هم قسمتی از مبارزه هست و ما این سنگر رو حفظ میکنیم تا به حق و حقوق دیگرمون برسیم. بسیار عالی، متشکرم. خانم افتخاری، آهو دریایی کاری که کرد گویی یک زلزله اومد، یعنی واقعا شما میبینید شبکه‌های اجتماعی رو تسخیر کرد، اعتراضات سریع شکل گرفت و واکنش‌های جدی رو ما دیدیم. سخنگوی دولت پزشکیان سه روز بعد از اون اتفاق روز سه‌شنبه میاد و میگه که ما نگاهمون رو اجتماعی میبینیم و نه امنیتی، و اون رو دیوانه خطاب کردن به نوعی. این حرکت آهو دریایی رو شما چگونه میبینید و چه بررسی دارید؟ اولا درود میگم به شما، بینندگانتون و همینطور مهمانان عزیز. به نظر من هر تیتری، هر اسمی روی حرکت آهو دریایی بذاریم، عصیان بذاریم اسمشو، خشم بذاریم یا اعتراض بذاریم، باید این رو توی کانتکست بزرگتری نگاه کرد. یعنی
اون شرایط اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و فرهنگی که این رژیم به میلیون ها نفر تحمیل کرده. از نظر اقتصادی شما نگاه کنید، در همین چند روز دلار به 70,000 تومان رسید، یعنی اینکه درصد بالایی از مردم برای نان شب محتاج هستند و تعداد زیادی از مردم بیکار هستن، پرستاران اعتراض دارن، بازنشستگان اعتراض دارن و کلن جامعه از نظر اقتصادی در یک بحران پیچیده‌ای به سر میبره. من نمیخوام تو این برنامه راجع به تمامی نکات بحران اقتصادی صحبت بکنم، همه ما در واقع به نوعی در جریان فقر و تهیدستی درصد بالایی از مردم که گفته میشه الان 30 میلیون نفر زیر خط فقر زندگی میکنن. این هست، این بحران است. از طرف دیگه ما بحران سیاسی روبرو هستیم، بحرانی که این چند ماه یعنی یک سال اخیر، به خصوص این چند ماه اخیر با جنگ، در واقع حالا جنگ کنترل شده هست، این جنگ به قول معروف فقط میتونم بگم کنترل شده هست از هر دو طرف یا از هر سه طرف، امریکا، اسرائیل و ایران، ولی به هر حال تبعاتی رو داره، بحرانی رو در منطقه خاورمیانه ایجاد کرده و این بحران روی سر مردم هست و رژیم سعی میکنه که از این مسئله جنگ، درست مثل دهه 60 که جنگ ایران و عراق سال 59 شهریور 59 شروع شد و مردم اون موقع میلیونی شعار میدادن جنگ جنگ تا پیروزی، ما امروز شاهد این هستیم که بازنشستگان شعار میدن که جنگ افروزی تموم، سفره ما خالیه، یعنی بله. جنگ افروزی رو مطرح میکنن. بحران های سیاسی متعددی در جامعه هست و خود رژیم با تضادهای مختلفی درگیر هست، اختلافات درونیش هست، اختلافات کسانی که خواهان ادامه جنگ هستند و کسانی که نمیخوان به این جنگ پاسخ بدن. به هر حال این هست و ما با یک بحران اجتماعی که شما مطرح کردید، حجاب اجباری، حجاب هویت ایدئولوژیک و سیاسی این رژیم هستش. در این بحثی نیست، 45 سال 46 سال زنان سرکوب شدن، همه مردم سرکوب شدن، ولی زنان به ویژه با تبعیض‌های جنسی جنسیتی سرکوب شدگان اولیه تو این رژیم هستن. و به نظر من حالا این رو من ادامه زن زندگی آزادی اصلا نمی بینمش، فکر می کنم که ویدا موحد اولین کسی بود که با نوک چوب کردن حجابش و به قول معروف این رو برد توی مردم و الان ادامه همون هستش. من به کاری که ویدا ببخشید دریا آهویی کرده، آهو دریایی کرده، عرض میذارم، فکر میکنم عصیانی هستش که در جامعه وجود داره، بح. امروز به این شکل خودش نشون داده، فردا به شکل دیگه نشون میده و ما دیروز شاهد این بودیم که یه دانش آموزی رو به خاطر همین مسئله حجاب و مدیر پرورشی که بهش تذکر داده بود و اخراجش کرده بود از مدرسه، توی شهرهای خودش از یه ساختمون بلندی پایین میندازه و خودکشی میکنه. این واقعا دردآور، این هم یک بحرانه و اتفاقا مربوط میشه به مسئله حجاب و تبعیض‌های جنسیتی جنسیتی که این رژیم 45 ساله نه فقط حالا حجاب وقتی ادامه پیدا میکنه، تمامی حق و حقوق قضایی، اجتماعی، سیاسی زنان میره زیر سوال. و این رو اجازه بده حالا ما باید برگردیم روی این مسئله. خانم مکارمی، خواستم ببینم که نظر شما راجع به این حرکت آهو دریایی چیه. ما داریم در یک جامعه زندگی میکنیم که به هر حال ناموس، مرد سالاری و مذهب و صاحب تن زن بودن نرم هستش و طبیعی هستش در اون جامعه و بعد میبینیم دختری
لباس از تن در میاره و چنان با یک وقار با یک متانتی راه میره و تمام بنیانهای یک جامعه سنتی و کپک زده رو به سخره میگیره. نظر شما رو چی میبینیم؟ مرسی از دعوتتون، واقعا افتخار میکنم که تو این برنامه با این مهمانای زیبا حضور دارم. آره، این دختر دانشگاهی، این زن دانشگاهی در واقع تهران، خودشو برهنه کرد و قدرتو برهنه کرد، با خود برهنه کردن. یعنی واقعا این کاری که کرده جاهای دیگه هم میبینیم و مثلا در آفریقای جنوبی زنان وقتی که میخوان شرم بر قدرت و نظام بیارن و واقعا یه ایست خیلی محکمی بدن، خودشون رو برهنه میکنن. و من اینو دیدم وقتی که داشتم تحقیقات میکردم توی زندانایی که در فرودگاه‌های فرانسه وجود داره بر علیه مهاجرین و پناهجوها، زنایی که میخواستن مقاومت بکنن بر علیه دیپورتیشنشون، به زور گذاشتنشون در هواپیما، خودشون رو برهنه میکردن. یعنی در واقع خب فرهنگا متفاوته، ولی به همون طوری که زنان بلوچ مثلا، نمیدونم اگر اینو اتفاقی پیش اومد، یعنی اتفاق نیست ولی به طور آگاهانه کردن یا نه، ولی با اون شعار هیست توی هرز توی زن آزاد منم، در واقع اسلوگانا شعارهای فمینیستای شیلیایی که توی لاستزیس که توی خیابانای چیله سال 2019 میگفتن و دوباره زنده کردن و حضورشون رو در خیابون محکم کردن، هم بر علیه دولت کلونیالیست ایران بر علیه بلوچستان، هم بر علیه نظام پاتریارکال مردسالاری در واقع بلوچ خانواده ها و شهرهای خودشون. پس این برای من، این حرکت برمیگرده به این زندگی که توی زن زندگی آزادی هست، جینجان آزادی هست. این زندگی یه انرژیه که وقتی آدم به بنبست میفته، کریاتیویتی، یه جوری خلاقیت داشت، یه چیزی رو اختراع میکنه، یه خلاقیت که در واقع دوباره بازی رو باز میکنه. و همون جوری که ویدا مهاجر گفت، اون موقع بردنش توی بیمارستان روانی یادتون میاد، و اون یه چیزی رو اختراع کرده بود و برای من این یک ادامه اون مرحله است. و فقط اینو میخوام روی این تموم بکنم بحثمو، که وقتی که گفتید حجاب پاشنه آشیل، رژیم پاشنه آشیل، یعنی در واقع نقطه ضعف استراتژیک. ویدا مهاجر کاری که کرد، این در واقع این ترنی که این نقطه کلیدیه که فمینیست ایرانی به این نتیجه رسیدن که در واقع اصلاح طلبی به هیچ جایی نمیرسه و باید واقعا یعنی باید برن به جنگ، برن به جبهه بر علیه در واقع اصل نظام. یعنی تو این چارچوب جمهوری اسلامی موندن دیگه نمیتونه وضعیت خیلی فروتر حقوق زنان و حقوقش هر شهروندی رو عوض بکنه. پس رفتن به جبهه، رفتن یه خط قرمز رو شکوندن. و اون موقع سال 96 ویدا مهاجر رو میدیدیم توی خیابون انقلاب و بیشتر مردان جوان که توی طبقات های فقیرتر بودن تو خیابون بودن. اون موقع همزمان تو خیابون بودن، اون شورش ها شروع شدن که بعد آبان 98 هم ادامه اونا بود. و در واقع چیز رادیکال، فرق رادیکال فمینیست های ایران که رفتن ضد حجاب شروع کردن مبارزه بکنن، اون موقع شروع شد. ولی این دوتا گروه همدیگر رو نمیدیدن و توی شورش زن زندگی آزادی همه این گروه های متفاوت همدیگر رو دیدن. برای همین برای من یک ادامه در واقع شورش قیام زن زندگی آزادی هم هست. و با اینکه باید میریم خط قرمزا رو میشکنیم و میریم یک نع موقت به این نظام میگیم، نه قطعی به نظام میگیم. به دلیل به نظرم حجاب نقطه آشیل نظامه. بله، متشکرم از توضیحتون. خانم ناظمی، دولت پزشکیان با این اجازه بدید من سوالم بکنم، باشه اجازه بدید مدن من سوالم که تموم شد بعد شما نکتتون رو بفرمایید.
دولت پزشکیان با این وعده اومد که مسئله حجاب رو حل میکنه، اون طرح تور نور رو ملغا میکنه، گشت ارشاد رو برمیچینه و این جزء مواردی بود که تا چند روز پیش هم حتی در اولین یا چندمین کنفرانسی هم که خبری هم که شرکت کرد، یکی از خبرنگاران گفت من ترس گشت ارشاد کوچه به کوچه گشتم تا برسم به اینجا و اون گفت هنوز هم گشت ارشاد هست، من دارم نقل به مضمون میکنم. به نظر شما تا چه حد این دولت که با وعده وعید اصلاحات در این زمینه وارد شده توانایی رو داره و عملا هم دیدیم در مسئله در واقع برخورد به این اعتراض این دانشجوی یا دختر علوم تحقیقات، ما میبینیم که دولت واکنشش چیزی شبیه دولت‌های قبلی و شکل‌های قبلی هستش. بفهمید. اول من یه توضیح کوتاه بدم در کمال احترام به نظرات سایر دوستانی که اینجا هستن. مبارزات زنان شاید در طول 100 سال گذشته، یعنی جنبش زن زندگی آزادی، امتداد اون مبارزات بوده. در همین قبل انقلاب هم داشتیم، در همین 46 سال گذشته تمام مادران ما با وجود جبر و اجباری که در زندگیشون بوده تو همون پستوها دخترانی رو تربیت کردن، پسرانی رو تربیت کردن که اینها الان جنبشی به اسم زن زندگی آزادی رو به وجود آوردن. در اول انقلاب دهه 60 شما اون تظاهرات عظیم زنها رو میبینید، بعد میای خانم همای دارابی رو میبینید، خودش رو آتیش زد، دختر آبی رو میبینید، خانم منیره عربشاهی، راحله احمدی و دخترانشون مژگان کشاورز هر کدوم نزدیک 16-17 سال زندان گرفتن، دختران خیابان انقلاب. یعنی من فکر میکنم که جنبش زن زندگی آزادی امتداد مبارزات همه این زنان بوده در سالهای مختلف. و اینکه فکر کنیم که آیا این خانم آهو دریایی به جنبش زن زندگی آزادی مرتبط هست یا نه، بله هست، به خاطری که بعد از جنبش زن زندگی آزادی شاید ما به صورت گسترده و تجمع در خیابان ها نیستیم، برای اینکه به شدت سرکوب میشن، اما جنگ خیابانی همه جا ادامه داره. اون چیزی که شما در رسانه ها میبینید یکی از هزاران اتفاقی است که در روز داره در ایران اتفاق میفته. زنان ایران، البته من این نکته رو بگم، جنبش زن زندگی آزادی به نظر ما، حالا همه جا هم گفتن، بزرگترین جنبش زنانه ای بود که در دنیا ثبت شد، اما الان از یک جنبش زنانه به یک جنبش مردمی تبدیل شده. یعنی شما میبینید که مثلا همین مثالی که دوست عزیزمون زدن، بازنشسته ها میان در خیابون و داد میزنن روسری رو رها کن، فکری به حال ما کن. یعنی دیگه حجاب اینقدر بی اهمیت شده، شما در طول روز که میرید اینقدر دخترانی رو میبینید که وای میسن استقامت میکنن. قبل از همین خانوم دیدید که یه فیلمی اومد که یه دختر جوانی داشت رد میشد، یکی از اینا اومد اذیتش کرد، دیدید با چه جسارتی به این آقا حمله کرد و از خودش دفاع کرد. این نتیجه اون خشمی هست که ما از تبعیض، از نابرابری، از بی‌عدالتی در وجود تک تکمون هست. خب آیا به نظر شما دولت کنونی که با این وعده وعیدها اومده توانایی یا اراده رسیدگی به این خواستی که شما داری در بطن جامعه هست دیگه، آیا داره؟ خیر، من یه موردی رو برای شما توضیح بدم. ببینید، از نظر ما هیچ فرقی بین پزشکیان و رئیسی نیست، اینها همه انتخاب شورای نگهبان و انتخاب فقها هستند. یعنی باید به اون ایدئولوژی، به اون استبداد دینی، به اون فتواهایی که اینها دارن میدن معتقد باشن، ملتزم باشن به این نظام. این دستاوردی رو که ما داریم به دست میاریم نتیجه تلاش، مبارزه، هزینه دادن خودمون هست. اینا به این شرکت، شما تازه در همین مورد شما دارید قبلش رو مثال میزنید، 4-5 روز قبل از همین اتفاقی که بیفته، مثلا خانم آهو دریایی بیاد یا همچین چیزی اتفاق بیفته، خانم سخنگوی دولت، کسی که باید حق و حقوق زنان رو
بیش از هر کس براش مهم باشه یه صحبتی میکنه و میگه خانوما برای رسیدن به حقوقشون لشکرکشی خیابانی نکنن، رسانه‌ای نکنن، در سکوت ما بهتر میشیم، میتونیم حقوقشون رو بگیریم. بدون این که بگه این زنی که در یک همچین شرایطی قرار گرفته چجوری مورد تبعیض و بی‌عدالتی قرار گرفته، همسرش بنابر اطلاعاتی که خود این حاکمیت داده، همسری اومده دیدن این بچه‌ها رو از مادر گرفته، زن جوانی که داره ترم 7 زبان فرانسه رو میخونه، به نظر من شعورش، ذکاوتش خیلی بیشتر از اون وزیر امور خارجه یکی میره تو سازمان ملل انگلیسی صحبت کردن بلد نیست. بله، نه دقیقا همینطوره. و بعدم میگن که و بعدم گفته که شوهرم التق جالبه این نکته، بعد بیام سراغ شما خانم افتخاری، همسر آهو هم اعلام کرده که اولا که این مشکل داشته، نمیدونم جدا شدیم، و بعدم نگید اینقدر پخش نکنید برام و بعد احتمالا ایشون احساس خجالت میکنن. خانم افتخاری، اولا که برام توضیح بده، شما گفتی این ادامه جنبش زن زندگی آزادی نیست، خواستم بدونم که آیا ما وارد یک فاز دیگه ای از دید شما شدیم که این نیست. ولی اجازه بدید قبل از اون من یک خاطره ای رو بگم که سوالم رو بر اساس اون خاطره بگم، و خاطره اینه که در شهر تورنتو قبل از کرونا ما برنامه‌های متفاوتی رو نیروهای چپ داشتن. در چند برنامه از طرف بعضی از افرادی که خیلی در گیومه رادیکال بودن که مولا درزش نمیره، که به عنوان بهترین پیغمبران چپ میتونستی رازشون نام ببری، خیلی اعتراض داشتن برای اینکه در بعضی از برنامه ها رقص هست، اون رو جرف میدونستن، اون رو بد میدونستن، سیاسی نمیدونستن. در این جمله یعنی اومدن برای به منی که از هماهنگ کنندگان برنامه بودن میگفتن که اگر رقص باشه جلسه اعتراض به اون مهمی رو ما نمیایم کنسل میکنیم. ما با یک طیف اینجوری روبرو بودیم که الان امثال اون طیف دارن در مقابل لخ شدن یک فرد در جامعه تایید میکنن و حمایت میکنن، توی برنامه هاشون میرن. چه تغییر بنیادی آیا یا شاید هم گرفته یا نه صورت گرفته که کسی که در پشت رادیکالیست سیبیل چخماقی مردسالاریشو میشد دید پنهان شده بود و فکر میکرد مبارزه سیاسی یعنی فقط شعارهای رادیکال دادنه، الان رفته پشت کسایی که تا دیروز اونها رو لعنت میکرد، میگفت لخ شدن، آدمای بدی هستن. بفرمایید. من موافق هستم با بحثی که شما میکنید. موقعی که ویدا موحدم رفت بالای سکو و حجابش رو نوک چوب کرد، سو دیماه 96 بود، درست یک روز قبل از اینکه تظاهرات مردم در نیشابور و شهرهای استان خراسان شروع بشه. ما اینجا یه بحث داغی رو داشتیم روی فیسبوک که میگفتن که شما اصلا نباید ویدا موحد رو مطرح بکنید، نباید حجاب اجباری رو مطرح بکنید. چرا؟ برای اینکه مردم، دید مردم، افکار مردم رو منحرف میکنید از خواسته های اقتصادیشون. و دقیقا همون دیدگاهی به نظر من سال 57 بود که امپریالیسم آمریکا رو برجسته کردن، در حالی که یک حکومت تئوکراسی اومد روی کار، یعنی خمینی رو تایید میکردن به عنوان خورده بورژوازی ضد امپریالیسم. میخوام بگم که از اون تاریخ به بعد خیلی چیزا تغییر کرده و چقدر خوشبختانه که تغییر کرده. دیگه ما با اون تفکری که شما الان مطرح کردید، رقص رو به عنوان یه نابهنجاری نگاه میکنه، یا کاریکاتورها رو همینطور، یا لخت شدن، برهنه شدن یک زن. اولا من یه توضیح بدم که آهو دریایی برهنه نشده بود در اول. وقتی که لباسش و بالاتنه لباسش رو کندن پاره کردن، این هم شلوارش رو در آورد پرد کرد جلو اونا، گفت اینم بگیرید. یعنی در واقع در اعتراض به این حمله و سرکوبی بود که حراست دانشگاه
انجام داده بود. به نظر من جامعه تغییر کرده و چقدر خوب که تغییر کرده. چپ های ما بعضا هنوز همون تفکرات گذشته رو دارن. یک ارتباطی بین جنبش کارگری، جنبش معلمان، جنبش پرستاران، زنان و جنبش های اجتماعی نمی بینن. در حالی که همه اینها اگر نگاه کنیم یک رابطه ارگانیک با همدیگه دارن. حتی الان بازنشستگان، معلمان، پرستاران، همه اینها در واقع رو در روی رژیم. درسته که یک ممکنه هر کدوم از اینا روی خواسته های مشخص خودشون پافشاری کنن، ولی جامعه را از نظر سیاسی، اجتماعی و فرهنگی به جلو میبرن. اتفاقا در همین برنامه چند روز پیش، فکر کنم دیروز بود یا اگر اشتباه نکنم، در اعتراض بازنشستگان اتفاقا خواهان آزادیه. دقیقا، یعنی مطرح کردن که آهو دریای آزاد برگرده. و قبلا هم اگر یادتون باشه در مورد توماج سالم اون موقع که خطر اعدام تهدیدش میکرد، اومدن با پلاکارت بزرگ نوشتن که توماج خط قرمز ماست. بله. یعنی جامعه داره فقط خواسته های سیاسیش و اقتصادیش رو مطرح نمی کنه. جامعه وارد یه فاز جدیدی شده. به نظر من چپ هم تغییر کردن. اون چپ قدیمی امیدوارم شما. امیدوارم خانم افتخاری، امیدوارم باید امیدوار بود. واقعا نمیتونه. خانم مکارمی، شما در بحث اولی که مطرح کردید به یک تاریخچه اشاره کردید که در کل دنیا اعتراض و در واقع برهنه کردن زنان، برهنه کردن خودشون رو به عنوان یک اعتراض در جاهای مختلف داشتن و در ایران هم ما داریم و الان هم داریم راجع به فردی به نام آهو دریایی صحبت میکنیم. و ما، من سال قبلی من از خانم افتخاری همین بود که ما با یک طیف به اصطلاح مترقی که قرار بود جان دنیا رو عوض بکنن روبرو بودیم که این افراد حتی حاضر نبودن تن یک، یعنی حاضر نبودن رسمیت بدن به اینکه زن میتونه لباسشو در بیاره در حتی در اعتراض، و اونا مرد سالارانه میگفتن که رقص، لخ شدن و غیره بده. ولی ما دیدیم در همین مسئله آهو دریایی در عرض 24 ساعت پاریس، حداقل شما از فرانسه با ما هستید، شاهد یک اعتراض گسترده شدیم و اتفاقا دیدیم که چند تا از معترضین هم به همون شکل خودشون رو برهنه کردن و در سطر خبرها بود و همه خیلی خوشحال بودن، تایید کردن. این با بلوغ سیاسی رو که حالا نمیدونم آیا این بخشی از چپ تحمیل شده، دارن از درون خودشون رو میخورن و نمیتونن حرف بزنن، یا واقعا به یک بلوغ سیاسی رسیدن و دارن میپذیرن که زنها صاحب و اختیار تن بدنشون هستن و میتونن اعتراض کنن و اونها باید سبیل های چخماقیشون رو وردارن و کلاه بردارن و تعظیم کنن. آره، فکر میکنم که حتما همین حرفایی که شما میزنید خیلی، یعنی باش موافقم و این بحثایی بود که توی دایره های فمینیستی خیلی وقته که میشد، ولی الان خیلی خوبه که وارد در واقع حوزه عمومی میشه و همه میتونن به این بُعد فرهنگی مارد سالاری که توی جریانان سیاسی مختلف وجود داره به اینم اشاره بکنن و فقط بحث رو روی ایده های سیاسی چیز نکنن، فوکوس نکنن. ولی من یه فرقی میبینم بین زبان مقاومتی، زبان مقاومت، فرهنگ مقاومت و در واقع از طرف جامعه شناسی این اختلافای یا فرهای فرهنگی طولانی مدتی که میتونیم ببینیم. و همونطوری که خانم نازمی گفتن توی جامعه ایران، خب یه اِوولوشن، چی میتونم بگم، یک تحول یک تحول
تحول‌های فرهنگی متفاوتی وجود داره و هستن و همشون هم شاید مثلا ما رو خوشحال نکنن، بعضیاشون ما رو خوشحال میکنن، بعضیاشون برامون کانتر اینتیوتیو یعنی بر علیه تفکرامون میرن. مثلا اینه که طبقات‌های فقیرتر الان دیگه از نظر ارزشی خیلی شبیه طبقات متوسط شدن، ببخشید زبان اولیم فارسی. و این خب شاید مثلا ما که یک دید که یک نوع عشق برای پرولتاریا میتونستیم داشته باشیم، خب از این خوشحال نیستیم که همه این زندگی معمولی رو میخوان و این ارزش های بورژوا دارن. ولی در واقع خب یک واقعیت هم هست، مثلا خب توی بازار ایران هم که انقدر اومدن چیز کردن، اعتراض کردن، خب چجوری میشه که بازار ایران، بازار شهرهای ایران شده یک موقعی شده یک پیلار مثلا مقاومت، یعنی اون شروع کرده اعتصاب کرده و اون اعتصابایی که به دلایل مختلف مثلا توی چیزها پیش نیامده، توی ببخشید امروز با این نتیجه انتخابات ترامپ یک کمی مغزم چیزتر کار میکنه، آهسته تر کار میکنه، واجه هامو گم میکنم، ولی خب توی کارخونه ها پیش نیومد، کمتر پیش اومد، بازار اینو به عهده گرفت. چه تغییرایی توی از نظر فرهنگی توی خانواده ها پیش اومد. و چیزی که جالبه اینه که جامعه هم که یعنی زبان مقاومت یک سری نمودها رو میگیره، مثل بدن زنان یا حجاب، و این باعث میشه که این چیزای فرهنگی، این چنج های فرهنگی بیشتر و بیشتر میشن. یعنی در واقع یکی از میراثای شورش زن زندگی آزادی این بود که موقعیت زنان و دختران توی خانواده ها یکمی عوض شد و از نظر فرهنگی اینو یکمی چیزتر کرد، اکسلریت کرد، یعنی دوگانه است و ما باید به این نگاه کنیم. ولی یه نقطه آخری که میخواستم بگم و دوباره هم عذر میخوام برای زبانم، اینه که این زبان مقاومتی باید بهش که این فرق داره با در واقع فرهنگ و موضوعی جامعه شناسی، یعنی تغییرای فرهنگی و اجتماعی. این زبان مقاومتی کانتکستواله، به هر کانتکستی ربط داره و مثلا توی جامعه های غرب که در واقع برهنه بودن و ابجکتیفای کردن، یعنی بدن لاغر زن به عنوان یک ابجکت دیزایر رو به عنوان یه مدل ساختن و هر کی به این مدل چیز نمیکنه، گوش نمیده، یه جوری براش یه سوبالترنیتی، یه کمتر بودن میسازن و در واقع تمام مهاجرین رو وادار میکنن که به این مدل چیز بشن، گوش بدن، مگر نه یک نوع راسیسم بر علشون چیز میکنن. و این توی این جامعه خب برهنه بودن اون معنا رو نمیده تا توی جامعه ایران که در واقع یعنی این کانتکستواله و نمیشه اینسترومنتالایز کرد، نمیشه از به اون مثلا که زن رئیس بدن خودشه. من کاملا موافقم با این بحث، اما باید ببینیم که این دیسکورس مثلا راست افراطی فرانسه از این استفاده کرد برای که دوباره بره سرکوب بکنه مهاجرینو و فرهنگ عقب افتاده شرقی ها رو. برای همین ما هر جایی که هستیم باید ببینیم که همیشه زبان مقاومت از نگاه میکنه که در واقع فشار قدرت روی چه عصبیه و از اونجا یک چیز اختراع میاد بیرون میکنه و باید به این چیز باشه. بله متشکرم. چون دور آخر بحث رو ببندیم، اجازه بدید خانم ناظمی از شما بپرسم این رو. به هر حال واکنش ها روی آهو دریایی خب متفاوت بود. یکی از اونها این بود که گفتن پروژه سازی شده و این اصلا پروژه خود رژیم هستش این کار کردن. البته بد نیست که هر سه شما هم اگه فرصت داشتید برای اینکه بحثتون رو ببندید به این هم یک نگاهی داشته باشید. یک مورد دیگه‌ای شاید نظر حداقل نظر من رو جلب کرد، خبرگزاری های
رسمی حالا بزرگتر مثل بی بی سی، صدای آمریکا، اینترنشنال ابتدا وقتی او رو پخش کردن در واقع یک جوری پوشوندن با محو کردن تصویر. تصور کنید یک دختری در بین گورگ‌های حراستی داره لخت، حالا اوریان نه لخت، داره قدم میزنه در اعتراض و بعد مثلا این شبکه‌ها به جایی که اونو تایید کنن اومدن اونو اونا پوشش گذاشتن روش. و حالا برگردیم روی این، آیا این پروژه سازی هستش؟ آیا حالا گیریم که پروژه هم هست، آیا واقعا رژیم تونست از این پروژه به نفع خودش عمل کنه؟ یعنی واقعا وقتی میبینی حتی اگه پروژه هم باشه جامعه انقدر منقلب هستش که با هر حرکتی علیه خودش در میاد بیرون، آیا این رو چگونه بعد میبینید شما؟ بله، من اول در کمال ادب یک سوال از شما بپرسم. من متوجه این چپ و راستی که شما میگید نشدم و به این مورد واقعا اعتراض دارم، برای اینکه اینطور نیست. یعنی همون قدری که راست ها گاهی در مسائلشون اشتباه میکنن، چپ ها با اون تصور ذهنی که من صحبت های شما پیدا کردم همون قدر هست. یعنی این اشتباهاتی هست که در این مسیر مبارزه گاهی اتفاق میفته، چپ و راست هم نداره. من این رو باید بگم خانم ناظمی، اجازه بدید معذرت میخوام، من صحبتم یادم نره. اون چیزی که واقعیت کف خیابون و مردم داخل ایران هست اینه که یک تحول، یک انقلاب اجتماعی گسترده در لایه‌های بالایی و پوسته زیرین جامعه وجود داره. اینم ربطی به تفکرات و نظرات سیاسی نداره. ببینیم، ما مردم وقتی میان کف خیابون از همدیگه نمیپرسن تو مشروطه خواهی، تو چپی، تو جمهوری خواهی، چی هستی. این رو خواهش میکنم دوستان اجازه بدم من یه توضیح کوتاه در موردش بدم. فکر میکنم نسبت به دیگرانم وقت من کمتر بود. نه میخوام توضیح بدم این رو، چرا بعدا شما توضیحتون رو بدید، امیدوارم یادتون نره. دلیل توضیح من این بود که با این چیزا ما جای ظالم و مظلوم رو عوض بکنیم. تک تک ما سرشار از خشم هستیم، ناراحتیم از این شرایطی که هست. هر کسی به یه شکلی میاد این خشم رو نشون میده. شاید من بدون این که این رو تایید بکنم یا رد بکنم که آیا حرکت ایشون درست بود یا نه، اما مسبب این رو جمهوری اسلامی میبینم، مسبب این رو اون تبعیض میبینم، همه مشکلات، یک ملتی که از هر طرف محاصره شده، نمیدونم نابرابری، بی‌عدالتی، تحریم، استبداد مذهبی، نمیدونم اینا همه، آپارتاید جنسیتی، مسائل اقتصادی، همه اینا به یک انسان تحمیل میشه. و در شرایط خاص من شک دارم که کار خانم آهو از قبل هماهنگ شده باشه. یک واکنش خیلی عادی بوده، آنی بوده در واقع، نه عادی، آنی بوده. و میخوام این رو خدمتتون بگم، در واقع این پروژه نبوده، اما همه ما وقتی در این موقعیت ها قرار میگیریم حکومت ازش پروژه میسازه. اول اینکه خب خیلی دست و پای ما بسته شده، برای اینکه خانواده واقعی ایشون هنوز نیومدن اظهار نظری بکنن و چقدر این اشتباهه، به خاطر که تجربه ندارن. ببین خانواده خود من، مادر من همین سال مثلا 1401 که تو کرمان ما رو دستگیر کرده بودن، خواهرم میگه من بزرگترین زجری که کشیدم این که مامان میرفت اونجا و میگه خواهش میکنم بچه من مریضه بذارید بیاد، در صورتی من همچین توقعی رو نداشتم. و اینها از این لحظه به بعد شروع کردن به پروژه سازی. خانواده رو میخوان یا تهدیدش میکنن یا تدعیمش میکنن یا میگن اگر الان با ما همکاری نکنی، اگه اینقدر، یک مجازات خیلی سنگین در انتظار این دختر هست. و میبینید میرن همسری رو میارن که ازش جدا شده، به عنوان همسر میگن، میگه آبروی بچه ها میره، در صورتی که این در واقع آبروی حکومت بود که داشت میرفت که دست به همچین کاری رو زد. این مسئله از اینجا به بعد پروژه میشه. بله، حکومت سعی میکنه بیشترین بهره برداری رو ازش بکنه. در مورد تک تک ما این کارا رو کردم. ببینید همون خانم و بچهای به قول دوستانمون دختران خیابان انقلاب مگه اومدن همین رو نمیگفتن؟ مگه در مورد اعتراضات صنفی که شکل گرفت که الان میبینیم به جنبش های بزرگی تبدیل شده میگفتن اینا از مسائل دیگه دور میکنه؟ یه عده من فکر میکنم اگر هدف من نباشه، یه عده عزیزان واقعا هنوز نیروهای امنیتی رو در داخل ایران نشناختن. اینها تا مثلا سالها قبل که هیچی، الان اینو بهتون بگم که
شما در یعنی هر یک کدوم ما یک تیمی در حال بررسی شرایط و مسائل ما هست که ببینید چه نوع برخوردی رو با ما بکنه، ما رو بازداشت کنه، نکنه زندان ببره، تخریب بکنه، از چه چیزهایی رو استفاده بکنه. محمد نوریزاد رو میگفتن یه پروژه است، فاطمه خانم عبادی رو یادشونه چجوری چه کارهایی رو کردن. اینا از اینجا به بعدش بله پروژه میشه. ما خواهش میکنیم از خانواده آهوی نازنین بیان در این مورد صحبت بکنن، یعنی به این نتیجه باید برسیم که یادتونه همین کارزار نبه اعدام که الان اینقدر جهانی شده، وقتی که راه افتاد، وقتی که دیدن داره پا میگیره، اولین کاری که اومدن کردن شروع کردن محمد قبادلو رو اعدام کردن، چند نفر دیگه، که این پیام رو بدن به عده‌ای، ببینید اگه رسانه‌ای بکنید اینا بیشتر جلوتر میان. اما یادتون باشه ما حق نداریم جای مظلوم و ظالم رو تغییر بدیم. این جمهوری اسلامی اجازه میخوام که باید جنایاتی که میکنه محکوم بشه. فرق نمیکنه در حق نرگس محمدی باشه، فاطمه سپهری باشه، ناهید شیربیشه باشه یا آهو دریایی باشه. این موضوع الان به وجود اومده و ما باید از این مسئله به نفع جنبش، به نفع مبارزات داخل استفاده بکنیم. دنیا باید بفهمه که ما در چه شرایط سختی هستیم و چه اتفاقاتی داره در ایران میفته. من اینجا یک نکته رو خواهش میکنم، چون دوستان خواستن حتما تاکید بکنم، این رو تاکید بکنم، رسانه، دوربین و اینها تنها سلاحی است که ما داخل ایران داریم. ما الان اگر داخل خیابون نمیایم، خیلی طبیعیه، خب زیر فشاری، مشکلاتی که هست که دارید میبینید چه اتفاقی میفته، یعنی جو به قدری مبهم و پیچیده است. شما اگه ضد جنگ باشی یا موافق جنگ باشی، هر کدوم اینا رو الان بیای بگی از نظر اینا متهمی، میبرنت. و خب ما باید در مسیر مبارزه هزینه رو مردم کم بکنیم. وقتی که این هزینه ها رو همه کم بشه، اون وقت میشه یه جمعیت میلیونی با همدیگه میان بیرون. این چجوری کم میشه این هزینه؟ اینی که با همدلی، با همراهی، با همبستگی، با اینی که حقوق همه رو یکسان ببینیم، فرقی نکنه نظر سیاسیمون چیه. در واقع جنایات اینها باید محکوم بشه. خواهش میکنم از همیانانی که خارج از کشور هستن، 1401 حماسه آفریدید، الان هم دارین همین کار رو میکنین، ما قدردان اون تجمعات هستیم. خیابونهای دنیا رو رها نکنید. خواهش میکنم همینطوری که اینها همه جا رو برای شما حتی ناامن کردن، هیچ ایرانی در هیچ جای امنیت نداره، شما هم امنیت اینها رو در خیابونهای دنیا از بین ببرید. اجازه ندین دنیا ما رو فراموش کنه. سپاسگزارم. دقیقاً و قطعاً اینطور نیست که شما فراموش بشید، چون یک همبستگی ارگانیک بین داخل و خارج هستش. من یه نکته هم بگم، سوالی که من کردم به معنای چپ و راست کردن قضیه نیست. من این مدت ها بود باید یه فرصتی رو پیدا میکردم که اون در واقع سیبیل چخماقی رو زیر سوال میبردم. اون موقع هم این کار کردم در حضور خودشون، الان هم فرصت مناسبی بود که یادآوری بشه که مناسب نبود. عذرخواهی میکنم، من یه اعتراض بکنم، چون ما آمده بودیم اینجا در مورد یه مسئله خاص صحبت بکنیم. اینم مسئله خاص هستش، کاملا مخالفیم. دوستان چپ ما در همین ایران میبینید که دارن از خودشون رشادت نشون میدن. نه متوجه شدم. نه بس بر سر تحولی است که در جامعه و تاثیرگذاری اون رو حتی فعالین میشه. بس من این بود. ممنون از توضیحتون خانم افتخاری. به هر حال ما این بحث حجاب رو به عنوان پاشنه آشیل مطرح کردیم، در حداقل اولین تأثیرش در همین مورد مشخص. به هر حال من این را نمیشه جدا کرد، این اتفاقی که توسط آهو دریایی افتاد چیز جدا خاص اتفاق خارق‌العاده هم نبود، یک پدیده‌ای در ادامه اعتراضات چند دهه زنان در از 57 که شروع شده تا امروز، زنان در صف اول اعتراضات بودن و همچنان نشون دادن که هستن. ولی خب خیلی مهمه که واکنش ها رو ببینیم. اولین واکنش رو که به طور رسمی دیدیم در کف خیابون توسط بازنشستگان بود. توقع میره که فعالین کارگری اعتراضات دیگه این رو
شاخص کنن، فشار برای آزادی اون بیارن، فشار بر این بیارن که زندانیان سیاسی به طور کل آزاد بشن. چه کاری میشه انجام داد حداقل از طرف فعالین ماها و یا کسای دیگه که ما بتونیم این رو در دستور کار یک جامعه بگذاریم که فرزندانشون رو از درون زندان در بیارن و اجازه ندن که به این شکل با اونها برخورد بشه؟ بفرمایید. نظر من اون کاری که بازنشستگان انجام دادن، باید معلمان، به خصوص معلمان که بخش روشن فکر جامعه هستن، ادامه بدن. یعنی باید مسئله آهو دریایی، برهنه شدن این زن، چرا برهنه شده، سرکوب های مختلف رژیم رو به خصوص در مورد حجاب و تبعیض های جنسی جنسیتی به زنان توی تمامی میتینگ هاشون، اعلامیه هاشون یا اعتراضاتشون برجسته کنن. من خودم واقعیتش اینه که به خاطر اون پوسته و هسته سخت مردانهی که در جنبش کارگری هست این رو نمیبینم، ولی توصیه میکنم، البته من کسی نیستم که توصیه بکنم، ولی فکر میکنم جا داره که جنبش کارگری به هر حال آهو دریایی، همسر، فرزند و یکی از اعضای یک خانواده است و باید روی این مسئله که سرکوب رو عمده میکنه در جامعه ما، جنبش کارگری، معلمان، بازنشستگان، پرستاران، الان همشون در اعتراض و اعتصاب هستن، پرستاران دقیقا میتونن همین مسئله رو برجسته کنن. ولی من یه نکته ای رو میخوام بگم اینجا، شاید به سوال شما ربطی نداشته باشه. موقعی که آهو روی سکو نشسته بود و یا بلند شد راه میرفت، من انتظار داشتم اون موقع با توجه به خیزش بزرگ 1401 که چند تا زن این ابتکار رو تو دستشون بگیرن و این شهامت داشته باشن که برن در کنار آهو بیستن، نه شعار بدن، نه کاری بکنن، فقط در کنارش میستادن. یعنی یک نوع حمایت حتی در سکوت از آهو میکردن و پشت شیشه ها جیغ و جیغ نمیکردن که نمیدونم آره حالا اینطور شد اونطور شد، ویدیوهاشو همه دیدیم. این انتظار رو واقعا داشتم، ولی متاسفانه انتظار بی جایی بود انگار. البته بی جا نبود، نه انتظار درستی هم بود. اتفاقا باید خیلی ها این سوال رو کردن، اگر که چند تا زن فقط، حالا مردم نمیگم، دانشجوی مردم نمیگم، چند تا دانشجوی زن میرفتن و در کنار آهو میستادن. این خیلی چیزها رو از اون مسائلی که پزشکیان رو نمیدونم روانی هست و نمیدونم مسائل خانوادگی داره، همه اینا میرفت زیر اون پوشش قرار میگرفت و بعد ادامه پیدا میکرد. ولی همه کنار کشیدن و اجازه دادن که نیروهای سرکوب بیان اینو بگیرن، با ضرب و شد وارد ماشینش بکنن و الان تو بیمارستان روانی اونجا توی جاده کرج هستش. باید بخوایم که از این بیمارستان بیاد بیرون و به قول معروف به عنوان یک دانشجو دو مرتبه به تحصیل خودش ادامه بده. من این انتقاد رو به دانشجویان که بخش آگاه جامعه ما هستن وارد میدونم. ولی در مورد این که پزشکیان هم، اصلاح طلبان و اصولگرایان به نظر من یک برنامه دارن، یک سیاست دارن، هیچ تفاوتی ما تا الان ندیدیم. آبان 98 و اون سرکوب خونین در زمان روحانی اتفاق افتاد. یعنی یکی از برجسته ترین اصلاح طلبان، در حالی که پزشکیان خودش رو به هر حال به عنوان یه اصولگرای اصلاح طلب مطرح کرده، برای ما به عنوان کسایی که روشن فکر هستیم و از دیدگاه، من خودم از دیدگاه چپ میام، اصلا این بخش بخش کردن، این باید یک سیستم رو ما نگاه میکنیم که سرکوب و
تبعیض‌های جنسیتی، زن ستیزی محور اصولگرایان و اصلاح طلبان هستش و چیز دیگه ای تا به الان تو این 45 سال ندیدیم. در ضمن این را باید بگم که اگر ما الان توی آبان ماه آبان هستیم، با سالگرد خونین آبان هستش، چرا نباید شعار زندانی سیاسی آزاد باید گردد گسترده تر بشه، یعنی همه گیر بشه؟ در کنار این ما میتونیم آزادی به اصطلاح آهو دریایی رو هم خواستار بشیم. تا زمانی که مسئله زندانی سیاسی و نوع اعدام گسترده نشه، سرکوب ادامه خواهد داشت، چه اصولگرا باشه چه اصلاح طلب. بله متشکرم. من یه عذرخواهی هم از حضور همه شما بکنم. قبلا گفته بودم به رفیقمون امیر که من قرار دکتر دارم و باید از حضورتون مرسی که وقت دادی و در برنامه با مشکلات شرکت کردی. خانم مکارمی، سوال آخر رو از شما میپرسم و اون این که به هر حال ما در زمانی که بحث جنگ و به هر حال حمله بین اون و شاخشون کشیدن جمهوری اسلامی بر علیه آمریکا و اسرائیل و غیره بود و زمانی که برها صحبت بود که دیگه احتمالاً یک دولت جدید میاد و مشکلات رو حل میکنه، با یک اتفاق روبرو شدیم که یک دختر جوانی اومد و در اعتراض خودش رو عریان کرد. به نظر شما کلن، حالا اشاره داشتید در ابتدای صحبتتون، ولی بتونیم اگه بخوایم یه مقدار جنبندی کنیم، پیامی که میتونه آهو در این اعتراضش به جامعه بده چه بود یا چه هست؟ پیامی بود که خوب گرفته شد، یعنی عملا داریم میبینیم که واکنش ها در سراسر دنیا از شبکه‌های بزرگ خبری دنیا در خارج از کشور، اعتراضات در شهرها، در داخل در اعتراضات بازنشستگان، و الان هم ما داریم از چند نقطه دنیا و نشستیم داریم راجعش صحبت میکنیم. اگر این نبود شاید این موضوع رو ما امروز مورد بررسی قرار نمیدادیم. چه پیامی درش بود که اینقدر همه رو به وجد آورد، کاریکاتورها در اومد، انیمیشن ها در اومد و غیره، و اینقدر موفق بود؟ آره، یه اتفاق پیش اومد و واقعا مثلا یادتون میاد مرگ محمد بوعزیزی که خودش رو به آتش کشوند و انقلاب تونس رو آغاز کرد. بعضیا میگفتن نه، این کارو کرد برای که یک پلیس زن بهش مثلا یه حرف بدی زد و از مرد سالاریش نتونست تحمل بکنه. یعنی میگفتن این همون جوری که در واقع عمل یک فرد رو سعی میکنیم که نظراتش رو یه جوری چیز بکنیم، عوض بکنیم که معناش رو خالی بکنیم. به نظر من وظیفه ما جامعه ایران که جامعه ترانسنشناله، یعنی فرامرزیه، مسئولیت ما جامعه هست که این معنا رو بسازیم با هم. این مسئولیت روی دوش این خانم شجاع تنها نباید بمونه و این کار یک فردیه و در واقع این دینامیک دیالکتیک بین فرد و جمع اینجا مطرح میشه که این دیالکتیک خیلی خاصه در ایران به دلیل سنگین بودن خشونت و سرکوب که نمیشه به طور جمعی بعضی وقتا بریم تو خیابون، که ما که اینجا هستیم نمیتونیم قضاوت بکنیم و بگیم چقدر شجاعت اینا باید داشته باشن اونجا که بیان بشینن کنار یکی که یعنی داره یه حرکتی میکنه در خیابون یا نه، ما نمیتونیم اینو چیز بکنیم. اما به طور جمعی میتونیم که این حمایت رو داشته باشیم و بگیم هر منظوری که این خانم داشت، هر فشاری که باعث بود که این اکت بدون پرمدیتیشن، بدونی که از قبل فکر بشه این کار رو کرد، ما الان باید یه معنا بهش بدیم، باید حمایت کاملی که پشتش میذاریم نشون بده که در واقع هدف سیاسی و یک حضور سیاسی و جمعی وجود داره در این اجتماع و من فقط در این جامعه ترانسنشنال. و من فقط میخوام با این تموم بکنم که یک سری در واقع اتفاقای فرهنگی،
و اجتماعی شکل گرفته در ایران. و برای من مثلا سیاست و فرهنگ خب واقعا با هم گره خوردن، ولی از نظر فرهنگی و اجتماعی خب این جامعه فرق کرده و امروز اونجوری نمیتونه حکومت و نظام باش برخورد بکنه تا مثلا سال 57، که در واقع از نظر اجتماعی فرهنگی جامعه ایران آماده بود برای فاشیسم خمینی. امروز دیگه نمیشه همونجوری حکومت کرد رو این جامعه. به زنا فرق کردن، جایگاهشون فرق کرد، ولی به همون جور این اتفاقای سیاسی که میفته در واقع جامعه رو وادار میکنه که یک قدم جلوتر برن توی این چنج های فرهنگی. ولی فقط اینو میخواستم بگم که سیاست ها هم یه اثرهای فرهنگی دارن. یعنی فرهنگ فقط ایرانی بودن، مرد سالاری، اختیار، اسلام و فران و غیره نیست. فرهنگ ترور، ترس، ایندیفرنس یعنی بی‌تفاوتی، بدبینی، بی‌اعتمادی، اینا تمام اینا شاخص‌های فرهنگی هستن که هیچ ربطی با ایرانی و شرقی بودن و مثلا شیعه بودن ما نیست، ولی با زندگی کردن زیر یک توتالیتاریسم تئوکراتیک ربط داره و ما باید به اینم حساس باشیم. یعنی از یک نظر خودمونو آزاد کردیم از یک سری سرکوب‌های فرهنگی که از فرهنگ شیعه و فلان و سنتی می‌مدن، ولی از یک نظر دیگه باید خودمون رو آزاد بکنیم از این فرهنگ سیاسی ترس و ترور و میراث‌هاش. و به نظر من کمتر تند بودن با هم دیگه و کمتر بدبین بودن و این اعتماد بیشتری داشتن و در واقع تفاوت‌ها رو قبول کردن. من شاید با خانم فاطمه سپهری کاملا از نظر سیاسی چیز موافق نباشم، ولی خیلی احترام دارم برای ایشون و برای شجاعتشون، و باید ما به این افتخار داشته باشیم که به طور کلی تونستیم شجاعت رو به عنوان یک ارزش جلوی وسط میدان برگردونیم. و همون نبه اعدام مثل در واقع حرکت این خانم دریا دو تا نشونه از این هست که الان امروز مقاومت از شکم نظام، از توی واقعا دل belly of the monster، از شکم نظام داره شکل میگیره و باید با از اینم افتخار بکنیم و به دنیا توضیح بدیم به کجا رسیدیم با چه مشکلاتی. بسیار عالی، خیلی ممنون از هر سه شما. حجاب، پاشنه آشیل رژیم، گفتگوی مود با خانم ها پوران ناظمی، مرجان افتخاری، شورا مکارمی، از هر سه شما متشکرم و از شمایی که این برنامه رو با ما همراه بودید هم سپاسگزارم. بازوهای لاغرم بزن میخوام همش رد باتون باشه باورم، من یه دختر با موهای تا کمر با شاتگان بیا من بازوکای باورم، سخته ولی ما ساده میگیریم، تهش اگه یه روز بمیریم هم آزاده میمیریم، دیگه از این فازا نمیگیریم، اگه کشتن دین شما سماها که بیدینیم، با جیب خالی هنوز جیر خاری، از این آزام که رد بشه دوومی نداری، چون من میام واسه آزادی و هر روی قراری، ولی یتو میگیرن یه مشهر رو میسواری، بزن محکم توی سر و صورتم، ولی دیگه نمیتونی کنی حرفو تو کتم، من یه ایمان قوی ساختم از خشونتم، پس میجنگم تا بگیرم جشن تو وطن، دشمن توی خونمه و اونی که میپیچه تو بینیم بوی خونمه، ولی تو میترسی من و دستای خالی تا موهایی که جارو سری روی شونمه، این دفعه ماتیکا پاک شد، خون دستام و روی ناخونا لاک شد، این دفعه پاشنه ها در اومد، همه مشتام و رو به پلیسا فاک شد، این دفعه فرق داره، این دفعه پاش خون دادیم، دیر و زود داره سوخت و سوز نه سردار ما جوون دادیم، این دفعه فرق داره، پاش خون دادیم، دیر و زود داره سوخت و سوز نه سردار ما جوون دادیم، اینجا ایرانه یه گربه یه 7000 ساله که زنده نیست صد تا با نفت خام، اینجا یه مش سرباز داره جون به کف که شوارون میخوابن بعد قصه هام، دیگه خوب به تازون بچه تفنگ دادن دستت بزن جای عشق خون بیاد از چشام، اینجا بنبسته تش یعنی خوشبختی پش، یه روز جا میمونه رو صورتت رد پام،
تا اون روز دیگه راهی نیست بترس، از روزایی که هیچ جای فراری نیست بترس، از اون روزی که توی قلبمون دیگه ترسی از زخمای کاری نیست بترس، تا اون روز دیگه راهی نیست بترس، از روزایی که هیچ جای فراری نیست بترس، از اون روزی که توی قلبمون دیگه ترسی از زخمای کاری نیست بترس. این دفعه فرق داره. رادیو پیام تنها رادیوی فارسی زبان در شرق کانادا است که از ساعت 2:30 بعد از ظهر به وقت هالیفاکس 10 شب تهران روزهای شنبه به مدت 2 ساعت روی طول موج FM 88.1 به روی آنتن می رود. برای اطلاعات بیشتر و همچنین برنامه‌های گذشته به وبسایت ما www.radiopayam.ca مراجعه کنید. Tune in to CKDU 88.1 FM every Saturday from 2:30 to 4:30 p.m. for Radio Payam with your host, Amir. On air since 2009, Radio Payam is the only Farsi show on the East Coast. For more information, visit radiopayam.ca. گر بر فلکم دست بودی چون